فکت های عجیب از سری فیلم های هری پاتر. ریچارد هریس تو 2 فیلم اول نقش دامبلدور رو بازی میکنه، اما متاسفانه عمرش به قسمت های بعدی قد نمیده و بعد از مرگش مایکل گمبون این نقش رو به عهده میگیره. با اینکه مدرسه هاگوارتس تو انگلستان بود و هری هم تو لندن زندگی میکرد، اما بیشتر صحنه‌های فیلم تو اسکاتلند فیلم برداری شده. بیشتر از 60 تا بازیگر مختلف تو صحنه بانک گرینگاتس یادگاران مرگ نقش گابلین ها رو بازی کردن که بیشترشون بازیگر زن بودن. با این حال گابلین زن تو کتاب‌های هری پاتر وجود نداشت، برای همین همشون نقش بازیگران مرد رو بازی کردن. بلاتریکس استرنج یکی از شناخته شده ترین شخصیت‌های دنیای هری پاتره، اما جالبه بدونید قبل از هلنا بوهم قرار بود هلن مکروری نقش بلاتریکس رو بازی کنه، اما به علت بارداری نتونست حاضر بشه و بعداً در نقش مادر مالفوی ایفای نقش کرد. مگ اسمیل بازیگر پروفسور مکگوناگال موقع فیلمبرداری هری پاتر و شاهزاده دورگه با سرطان سینه مبارزه میکرد. تو تیتراژ پایانی فیلم 4 هری پاتر نوشته هیچ اژدهایی در جریان ساخت این فیلم آسیب ندیده است.